امشب در 24 گزارش‌ها درباره مذاکرات غیرمستقیم ماه ژانویه آمریکا با ایران از طریق عمان. فاینانشال تایمز میگه گفتگو درباره حوثی‌ها بوده، رسانه‌های جمهوری اسلامی میگن درباره رفع تحریم. گفتگوی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی با رئیس جمهوری روسیه درباره برنامه هسته ایران. رافائل گروسی میگه از پوتین درخواست حمایت کرده. افزایش انتقادها از تخلفات و عدم شفافیت در انتخابات 11 اسفند. نمایندگان معترض میگن آرا با کد ملی مردم بدون اطلاع اونها به صندوق ریخته شده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. خبرگزاری تصنیم وابسته به سپاه پاسداران به نقل از یک منبع آگاه نوشته گفتگوهای محرمانه غیر مستقیم بین آمریکا و ایران از طریق عمان به حملات حوثی‌ها و تنش در دریای سرخ مرتبط نبوده و در چارچوب مذاکرات رفع تحریم انجام شده. پیش از این فاینانشال تایمز در گزارشی نوشت طی مذاکرات محرمانه در ماه ژانویه بین نمایندگان کاخ سفید و معاون وزارت خارجه ایران، واشنگتن سعی کرده تهران رو متقاعد کنه از نفوذش بر حوثی‌ها برای پایان حملات این گروه به کشتی‌های تجاری استفاده کنه. به گفته فاینانشال تایمز این مذاکرات به صورت غیر مستقیم انجام شده و مقامات عمان پیام‌ها میان نمایندگان هیئت‌های ایران و آمریکا رو مبادله کردند. در همین حال واشنگتن فری بیکن میگه دولت بایدن معافیت عراق از تحریم‌های جمهوری اسلامی رو تمدید کرده. پیشتر همین نشریه از نگرانی قانونگذاران جمهوری‌خواه از تمدید این معافیت و استفاده ایران از این پول‌ها برای اهداف تروریستی خبر داده بود. همکارم عارف یعقوبی از وزارت خارجه آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر درباره این خبر و واکنش‌ها اینجا در آمریکا. همونطور از فرداد در همونطور که اشاره شد میزبان این مذاکرات غیر مستقیم در واقع عمان بوده، یا به عبارت دیگر پیام‌های دو طرف توسط مقامات عمانی به همدیگر منتقل شده و ریاست هیئت آمریکایی را هم گفته میشه بر اساس گزارش‌ها در این مذاکرات محرمانه دو تن از مقامات ارشد ایالات متحده آمریکا در سیاست خارجی آقای پیلی و همینطور آقای برت مکارک به عهده داشته و از جانب جمهوری اسلامی هم ریاست هیئت یا در واقع هدایت مذاکرات و چارچوب این مذاکرات هم به عهده باقری کنی معاون وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی ایران بوده. آنچه که در رسانه‌های غربی از جمله در فاینانشال تایمز منتشر شده گفته که سه محور اصلی شامل این مذاکرات محرمانه بوده. اول مسئله حوثی‌ها و گروه‌های نیابتی و گفته میشه که ایالات متحده آمریکا از مقامات جمهوری اسلامی خواسته تا از نفوذش که روی گروه‌های نیابتی از جمله حوثی‌ها داره استفاده کنه و همینطور بحث دوم مسئله برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران بوده و مسئله سوم هم مسئله تحریم‌ها و مذاکره و گفتگو روی مسائل تحریمی که آمریکا وضع کرده علیه جمهوری اسلامی ایران. اما همونطور که اشاره شد رسانه‌های مربوط به جمهوری اسلامی فقط گفتن که محور اصلی این مذاکرات تنها و تنها رفع تحریم ها بوده و امروز اینجا در وزارت خارجه آمریکا لحظات پیش من با خانم مسیح علی نژاد اینجا دیدم و میخوایم از خانم علی نژاد هم بپرسیم که نظرش در مورد این خبر و مذاکرات محرمانه جمهوری اسلامی با مقامات آمریکایی چی است؟ چه فکر میکنین و نگاه و نظر شما در مورد این مذاکرات محرمانه که البته جزئیات خیلی زیاد ما هنوز در موردش نمیدونیم چیست؟ من فکر میکنم که هر گونه مذاکراتی اگر داره صورت میگیره، اگر دولت آمریکا فکر میکنه که با محرمانه نگه داشتن این مذاکرات میتونه به حفظ امنیت در خاورمیانه کمک بکنه، خطای بزرگه. نه تنها امنیتی به خاورمیانه برنمیگرده بلکه بزرگترین منبع مالی و حمایت نظامی تروریست هایی که در حوثی‌های یمن تا حماس و حزب الله در لبنان رو بیشتر تقویت میکنن و اتفاقا اینجا در دیداری که الان با نماینده ویژه ایران داشتم در وزارت خارجه بهشون گفتم که مردم ایران کمترین رأی رو
در انتخابات بعد از جمهوری اسلامی وقتی شکل گرفت، یعنی در 40 سال گذشته تا حالا دادن. شما دارید مذاکره میکنید با حکومتی که هیچ گونه مشروعیتی الان نداره و دارید مذاکره میکنید با حکومتی که زنان رو نابینا کرده و ازشون خواستم که اگر تردید دارن با چهره‌های اپوزیسیون به شکل رسمی و علنی دیدار و مذاکره بکنن، برای اینکه بدونن آینده ایران باید یه آینده‌ای باشه که حکومت سکولار دموکراسی باشه، نه این حکومت قاتل. بیایید با قربانیان اصلی دیدار بکنیم. اسم آوردم و گفتم که الان زنانی که خواستار در واقع این هستن که جمهوری اسلامی به عنوان آپارتاید جنسیتی دسته‌بندی بشه در قوانین بین‌المللی، دولت آمریکا میتونه این نقش رو ایفا بکنه و بهتره که کنار مردم ایران و در سمت درست تاریخ بیسته. خیلی ممنون از شما، سپاسگزارم. خیلی متشکرم. البته گفته شده در گزارش‌هایی که منتشر شده هیچ مقام ازش اسم نگرفتن، اما برخی از مقامات آمریکایی به فاینانشال تایمز گفتن که راه‌های مختلف و کانال‌های مختلف ارتباطی دارن برای اینکه پیام یا در واقع مسیج ایالات متحده آمریکا به مقامات جمهوری اسلامی ایران برسه. عارف، وزارت خارجه در مورد این گزارش واشنگتن فری بیکن که میگه معافیت‌های تحریمی آمریکا به عراق داده شده برای تجارت با ایران چه میگن؟ چه واکنشی داشتن؟ لحظات پیش اینجا در وزارت امور خارجه سخنگوی این وزارت تایید کرد که معافیت دولت عراق برای پرداخت بدهی‌هایی که به جمهوری اسلامی داره بابت مصارف برق این تمدید شده و این رو تایید کرد، اما اشاره کرد که پولی که قرار هست توسط دولت عراق از طریق کشور سومی، یعنی از طریق عمان به جمهوری اسلامی پرداخته شود، این برای کالاهای استفاده خواهد شد که در لیست تحریم ها نبوده و هیچ خطر امنیتی را متوجه منطقه و جهان نخواهد کرد و همینطور تأکید کرد که از پولی که منتقل میشه توسط دولت عراق از طریق عمان به ایران، به گفته متیو میلر سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، این سودش به مردم ایران میرسه. اما میدانیم که انتقادها و اعتراضهای زیاد هم وجود داشته. شماره از قانونگذاران جمهوری خواه در کنگره اعتراض کردند و گفتند که در واقع رفع این تحریم یا معافیت دولت عراق بابت پرداخت این پول به جمهوری اسلامی مسیر برای جمهوری اسلامی را هموار خواهد کرد تا بیشتر به گروه‌های تروریستی کمک بکنه و این در کوتاه مدت و در دراز مدت برای امنیت منطقه خطرناک است. و البته آقای میلر تأکید کرده که این در واقع پول‌ها برای کالاهای استفاده نمیشه که در فهرست تحریم است و بریم صحبت‌های آقای میلر هم را در قسمت بشنویم. اول اینکه من اطلاعی ندارم که این پول با چه ارزی پرداخت میشه. در مورد خود معافیت، بله، ما این معافیت رو صادر کردیم و همونطور که قبلا از من شنیدین تاکید میکنم که این معافیت ها به طور منظم از سال 2018 در دولت قبلی برای عراق صادر شده. این 21مین باریه که این معافیت صادر میشه و مهمه که بدونیم این پول چطور مصرف میشه. نکته اول این که بر اساس شرایط این معافیت هیچ پولی اجازه ورود به ایران رو نداره. تمام این وجوه در حسابهای تحت محدودیت نگهداری میشن و فقط میتونن برای خرید مواد غذایی، دارو، تجهیزات پزشکی، محصولات کشاورزی و سایر کالاهای غیر تحریمی استفاده بشن و این بخشی از هدف گسترده تر ما برای رهایی عراق از وابستگی به برق ایرانه. زیرا همونطور که میدونید این معافیت ها به این موضوع مربوط میشن که عراق همچنان مجبور برق خودش رو از ایران تأمین بکنه. عراق از سال 2020 پیشرفت واقعی در مسیر خودکفایی انرژی داشته. واردات انرژی از ایران رو در دهه گذشته بیشتر از نصف کم کرده و تولید برق خودش رو 2 برابر کرده و ما همچنان با اونها همکاری خواهیم کرد و از عراق در تلاش برای دستیابی به خودکفایی در زمینه انرژی حمایت می‌کنیم. بخش صحبت‌های متیو میلر بود. ممنونم از عارف یعقوبی، خبرنگار ما در وزارت خارجه آمریکا. همونطور که گفتم، هم خبرگزاری‌های ایران هم نشریات آمریکایی تایید کردند که مذاکرات محرمانه‌ای به واسطه عمانی‌ها در
بین ایران و آمریکا در جریان بوده. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری اینجا در استودیو به ما پیوسته. آقای حسامی، چطور می‌بینید که آمریکایی‌ها در وسط این نزاع‌های خاورمیانه مخفیانه با جمهوری اسلامی مذاکره می‌کنن؟ مخفیانه هم است که اینقدر نبوده، چون اگه مخفیانه بود زیاد به اینجا نمی‌رسید. فاینانشال تایمز ببینید بارهاست که دولت بایدن هم گفته ما داریم مذاکره می‌کنیم برای مسائل خاورمیانه و صلح و گسترده نشدن غزه، جنگ غزه، در ضمن دریای سرخ و مسائل کشتیرانی و محمولاتی که می‌بینید. بنابراین این که تعجبی نداره. اینی که حالا با ایران راجع به چی دارن صحبت می‌کنن، هر دو جمله میتونه درست باشه. هم میتونن راجع به برجام همونی که ایران خبر داده، همین که اینجا میگن راجع به دریای سرخه. یعنی دو تا تناقضی با هم نداره. من منافاتی نمیبینم تو این قضیه. احتمالاً همزمان هم بوده دیگه، چون ایرانیان بالاخره یه امتیاز اون طرف میخوان اگه بخوان چانه بزنن با حوثی‌ها. بله، من علاوه بر که تدریس میکنم مشاور ارشد یک کمپانی خصوصی هستم به نام پرسو میدیا. بین اون کشورهایی که رصد میکنن، یکی از کشورهایی که رصد میکنن ایرانه. متخصصین ایرانشون و تحلیلگرای ایرانشون با هم که صحبت میکردیم به این اجماع رسیدیم که خب چند وقته که دولت روحانی و مطبوعات ایران راجع به برجام دوباره صحبت میکنن و مذاکره. تحلیل جالبی ارائه دادن که من فکر کنم بگم بد نباشه. ببینید الان چند وقته، 2-3 ماه هست که راجع به برجام باز موضوع روزه. روزنامه‌های مثل آرمان ملی یا آرمان امروز این مسئله رو مشخصا مطرح میکنن. حالا چرا قبل از این، میدونی هفته پیش ناصر کنعانی سخنگوی وزارت امور خارجه ایران گفت که ما داریم با اتحادیه اروپا صحبت میکنیم، تمام طرفای به اصطلاح برجام هم سر پای میز هستن، داریم صحبت میکنیم راجع به برداشتن تحریم. از منظر اونا برجام رفع تحریمه. خب تحلیلگرای پرسو میدیا این بود که خب چرا در قبل از که رسانه‌های خارجی حتی فاینانشال تایمز الان گفته این رو، چرا این مسئله دوباره مطرح میشه؟ یه بینش این بود که خب آخر سال ممکنه شوکی بخوان به بازار ارز و بورس وارد کنن و این ممکنه در واقع یک خبر مثبتی باشه که به اصطلاح امید درمانی میشه اسمش گذاشت. یه بحث دیگه این بود که با رادیکالیزه شدن مجلس شاید دولت روحانی بخواد این پیامو بده که ما هنوز اهل مذاکره هستیم و هنوز این گزینه روی میزه. یه بحث دیگه هم که مطرح شد که به نظر من اینم جالبه، اینه که انتقادات کسانی که با روحانی کار میکردن مثل آقای ظریف، مثل مسعود نیلی که صحبت میکنن از اینکه به بنبست رسیده جمهوری اسلامی و رابطه با غرب به جای گردش به شرق مطرح است، تحلیلگران این نظر داشتن که شاید این جوابی هم هست از طرف دولت رئیسی که در حقیقت مسئول این اقتصاد بد و بستن راه مذاکرات نباشه. بنابراین اگه اینا رو بذاری رو هم دیگه، برای ایران واسه آخر سال که راجع به برجام صحبت کنه خیلی خوبه، مخصوصا دولت رئیسی که ممکنه مثلا با رادیکال شدن مجلس زاویه داشته باشه. اما برای آمریکا هم خوبه. حالا واقعیت امر ممکنه این باشه که شاید قبل از انتخابات نوامبر، چون این بحث در رسانه‌های ایران هم هست و مشاورین پرسو میدیا این رو هم رصد کردن که همه میدونن که قبل از انتخابات 20 نوامبر تا 2025 ممکنه راجع به برجام خبری نشه. یعنی اما اینم ممکنه باشه که اون سورپرایزی که تو نوامبر میگن، یکی از مسائلش ممکنه این باشه که با ایران بتونن یک راهگشا باشن. مسئله برجام هم برای آمریکا مسئله نیابتی ها اتمیه، برای ایران رفع مسائل اقتصادیه. ولی اگه مذاکرات نتیجه بخش بود دیگه آمریکایی‌ها حملات اینقدر سنگین به حوثی‌ها نمی‌کردن. یعنی گمان می‌کنم تا اندازه نتیجه بخش نبودی که شروع کردن به حمله به حوثی‌ها. آره، ولی شما همیشه مذاکره موقعی می‌کنید از دست بالا رو داشته باشین. همینجور هم ایران از اون برش هم وجود داره. یعنی شما سعی می‌کنید دست خودتون رو بیارید بالا، این دو تا هم با هم منافاتی نداره. بنابراین میتونید شما فشار رو بیارید، مذاکره هم بکنید و به هر حال امتیازایی بگیرن، هم از نظر رفع به اصطلاح تحریم ها، همین که واقعا شاید گشایشی در مسئله غزه و آتش بس انجام بشه. ممنونم از شما آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری اینجا در استودیو با ما، و اشاره کنم که در بخش دوم برنامه مفصل به این موضوع می‌پردازیم. رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته درباره برنامه هسته ایران با رئیس جمهوری روسیه صحبت کرده. آقای گروسی با اشاره به دیدار هفته پیشش با ولادیمیر پوتین به رایزنی با او برای حل مسائل اتمی ایران اشاره کرده. گروسی پیشتر در نشست شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از ایران خواست به طور کامل و بدون ابهام با آژانس همکاری کنه.
با توجه به وضعیت ایران مناسب دیدم تا نقطه نظراتم را با رئیس جمهور روسیه در میان بگذارم و از او درخواست حمایت کنم. این برای آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و تلاش‌های ما برای جلوگیری از وخامت بیشتر اوضاع در اونجا امری ضروریه. در ارتباط با بازدید احتمالی از تأسیسات ایران بستگی به روند دستور کار در مورد همه موضوعات داره و من اون رو مستثنا نمی‌کنم. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای نامور حقیقی، واقعا آیا میشه تصور کرد که ولادیمیر پوتین در این زمینه بخواد کمکی به آژانس بکنه؟ بله، با سلام خدمت شما بینندگان محترم. به هر حال در مورد اوکراین و اون نیروگاهایی که دست روسیه هست، آژانس داره تعامل میکنه با روسیه. خب ممکن روسیه هم در این زمینه بخواد کمک کنه به آژانس و اینه که به مقامات ایرانی توصیه کنه که اختیارات بیشتری بدن، در مورد ویزاها سختگیری کمتری بکنن و به قول معروف تعامل بیشتری رو با آژانس انجام بدن که خب به نظر میرسه در سال جاری اون کنفرانس هسته‌ای که در اردیبهشت ماه هست و آقای گروسی دعوت کردن میخوان این کار انجام بدن. کاری که روسیه میتونه بکنه در همین حده که فشار بیاره روی ایران که کار آژانس راحت‌تر انجام بشه و اونها بتونن گزارش روشن‌تری از تصویر شرایط داشته باشن. ولی به هر حال واقعیتش این است که این موضوع کاملا یعنی یک قفل بزرگی روش هست، به این معنی که آمریکایی‌ها در آستانه در موقعیتی نیستن که بتونن این مذاکراتی بکنن، مسئله هسته‌ای رو علاوه دیپلماتیک حل کنن به خاطر انتخابات آمریکا. ایرانی‌ها هم خب به خاطر همین مسئله انتخابات نمیخوان وارد این بازی بشن، چون منتظرن ببینن کی سر کار میاد. از طرف دیگه اروپا و آمریکا هم یک کارت دارن که مسئله مکانیزم ماشه است که تا 2025 بالاخره باید تصمیم بگیرن که ایران میخواد بره به سمت ساخت بمب هسته‌ای یا اون چیزی که در گزارش آژانس ملی اطلاعات آمریکا هست. آژانس ملی اطلاعات آمریکا خیلی صریح گفته که علیرغم اینکه غنیسازی 60% ایران میخواد دقیقاً چانه‌زنی کنه، امتیازات بیشتری بگیره. بنابراین این کارت رو هم باید اونا بتونن استفاده کنن. همه اینا وضعیت رو قفل کرده. حالا مسائل منطقه‌ای به خصوص روسی‌ها هم چالش بزرگی ایجاد شده. در بقیه جاها ایران تو عراق تقریباً همه حملات رو سعی کرده متوقف کنه. در لبنان هم به نظر میرسه ایران و آمریکا نمیخوان وارد تشدید تنش بشن. اما در مورد مسئله حوثی‌ها هنوز به یک توافقی نرسیدن که خب امر مهمی است برای آمریکا، برای مسئله اقتصاد جهانی، برای تورم در مناسبات آمریکا. ولی بار دیگه اصل قضیه اینه. ببینید اصل قضیه ایران با غنیسازیش در ادامه غنیسازی در 1381 تا الان واقعا با یه چالش بزرگ کل کشور و امنیت کشور روبرو کرده. من فکر میکنم اگر مقامات ایرانی مقاله آقای دکتر میرانی و آقای اسحاکر که جزء پروژه منحتن بودن در 2015 نوشته در بولتن دانشمندان اتمی که پیشنهاد بسیار بزرگی بود و اون موقع توجه نکردن که ایران در ازای رفع غنیسازی یعنی دادن غنیسازی بتونه مثل کره جنوبی ساخت نیروگاه بگیره و تحریم‌های اولش برداشته بشه، واقعا یه مقاله 1 تریلیون دلاری یک مسیر بزرگی برای ایران باز میشد، بخصوص که اون موقع اوباما کنگره و سنا رو هم داشت و این معضلات رو ادامه نمیدادن. در اون مقاله هم کاملا این چالش‌ها پیش بینی شده، یعنی عملاً همه چالش‌هایی که بعداً در مورد برجام و مشکلاتش پیش اومد با غرب توش پیش بینی شده بود. ولی متاسفانه اون توهمی که آقا غنیسازی رو با هر قیمتی باید حفظ کنیم و معلوم نیست میخوان باش بمب بسازن یا میخوان چیکار بکنن، این هزینه‌ها رو روز به روز داره برای ایران بیشتر میکنه و معلوم هم نیست حالا تو انتخابات آمریکا کی میاد سر کار، چطوری تعامل میشه و مسائل منطقه‌ای چطوری میتونه حتی مسئله هسته ایران هم تحت تاثیر قرار بگیره و یا اسرائیل چگونه بازی خواهد کرد. همه اینا بازی رو پیچیده میکنه و روز به روز صورت حساب برنامه هسته‌ای رو به عنوان بزرگترین صورت حساب ایران بعد از انقلاب حتی بیش از جنگ با عراق داره رو در روی ملت ایران قرار میده. ولی در این حال الان که وضعیت بین زمین و هوا هست، آیا بهترین موقعیت برای ایران نیستش که اگر میخواد بخشایی از برنامه هسته‌ایش رو که ممکنه سوال برانگیز باشه توسعه بده روشون تمرکز بکنه؟ برای اینکه آژانس دستش کوتاه است، غربی‌ها به خصوص ایالات متحده به نظر نمیاد فعلا نه دنبال برجام باشن نه دنبال اقدامی جدی. این فرصت رو نمیده به تهران که بتونه کارهای مخفیانش رو با آرامش خاطر بیشتری دنبال کنه.
ببینید الان تو بلوک قدرت ایران دو تا جریان، یه جریان همین چیزی که شما میگید، میگن که آمریکایی‌ها در پیمان مونده به انتخابات نمیتونن کار عملیاتی گسترده علیه ایران بکنن به خاطر اینکه مسئله نفت، قیمت، درگیری اوکراین. دوم اینی که این فرصت زمان، یعنی فرصتی است که ما میتونیم استفاده کنیم از قضیه. دوم اینی که به هر حال با توجه به اینی که اونا تعهدات تحریمیشون انجام نمیدن، ما میتونیم محدودیتایی که پروتکل الحاقی نداریم دستمون بازتره برای اینکه بتونیم یه سری پروژه ها رو انجام بدیم. ولی خب از اون برم به هر حال اگر برن به سمت یک ساخت بمب هسته‌ای، چیزی نیست که بتونن مخفی کنن. حالا جدا از خود آژانس، اطلاعات آمریکا، اسرائیل و غرب کاملا مونیتورینگ داره میکنه و هر نوع نشانه‌ای رو من مطمئنم که قبل از اینکه ایران بخواد اقدامی انجام بده که اونا متوجه بشن، اونا روش سوار خواهند بود. حالا اون گروه دوم که به نظر میرسه ملاحظات بیشتری دارن، معتقدن که صورت حساب این اقدامات خیلی سنگین خواهد بود، از اینی که مکانیزم ماشه فعال بشه، تحریم ایران بشه سمت سازمان ملل، حتی میتونن محاصره دریای هوایی ایران رو بکنن، حملات سایبری که خب میتونه بحران ایجاد کنه و از همه مهمتر حتی میتونه به درگیری‌های نظامی گسترده ختم بشه که کل امکانات اقتصادی ایران رو میتونه با نابودی روبرو کنه و حتی مسئله جانشینی رو که به هر حال معضلی است برای سیستم که آمریکایی‌ها خیلی بهش توجه داشتن توی این گزارششون و تعیین کننده است برای آینده ایران، اونم تحت شعاع قرار بده. بنابراین انتخاب این راه و این راه بحث است. من فکر می‌کنم هنوز سیستم به این نتیجه بر مبنای همین گزارش آمریکایی‌ها این است که هنوز سیستم علاوه سیاسی قانع نشده که چنین صورت حسابی رو بپردازه و خب باگ اطلاعاتی هم دارن، اینم نباید فراموش کنید. و از همه مهمتر این که قدرت‌های بزرگ، محیط قدرت‌های بزرگ مخالفن با این کار، هر 5 تا قدرت. و از همه مهمتر اینی که به لحاظ اجتماعی هم حکومت با ضعیف‌ترین موقعیت خودش قرار داره. جامعه تو انتخابات نشون داده که حمایت نمی‌کنه از این نوع مناسبات و از همه مهمتر در اوضاع و گروه‌های مختلف اجتماعی نارضایتی شدید اقتصادی وجود داره. همه اینا مانع از این خواهد شد که بتونه سیستم یه پارچه در این مسیر گام برداره. ببین الان 30% نیروی انتظامی وقتش صرف حجاب خانم‌ها و گرفتن خانم‌هاست. این همچین سیستمی نمیتونه اصلا بره به سمت ساخت بمب و اتم. ممنونم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو. خبرگزاری دولتی روسیه به نقل از یک منبع نظامی نزدیک به حوثی‌ها گفته این گروه یک موشک مافوق صوت رو با موفقیت آزمایش کرده. موشک‌های هایپرسونیک یا مافوق صوت میتونن 5 تا 25 برابر سرعت صوت یعنی 8 کیلومتر بر ثانیه حرکت کنند و با سوخت جامد کار میکنن. به دلیل سرعت زیاد رهگیریشون برای سیستم‌های دفاع هوایی دشواره. حوثی‌ها گفتن قصد دارن از این موشک‌ها برای حملات در دریای سرخ، خلیج عدن و همینطور علیه اهدافی در اسرائیل استفاده کنند. اسوسییتد پرس به نقل از یک متخصص مسائل موشکی نوشته ممکنه تسلیحات موافق صوت از ایران برای حوثی‌ها ارسال بشه. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، همین الان هم با موشک‌های متعارفی که حوثی‌ها دارن استفاده می‌کنن کار بسیار دشوار هست برای آمریکایی‌ها و نیروهای دیگری که در منطقه هستن برای متوقف کردن این حملات. اگر واقعا از این سامانه‌های موافق صوت استفاده کنن چقدر کار دشوارتر خواهد شد؟ اجازه بدین چند نکته در مورد این خبر من عرض بکنم. یکی منبع این خبر هستش که خبرگزاری ریا نوستی و همینطور بخش بین‌المللی اون اسپوتنیک هست که رابطه نزدیکی با ایران و سپاه پاسداران داره و این منبع خبری در حقیقت گزارش خودش رو بر اساس یک منبع نظامی نزدیک به حوثی‌ها بنا کرده و من احساسی دارم که این منبع نظامی نزدیک به حوثی‌ها همون منبع یکی از نویسندگان نیویورک تایمز باشه. بنابراین یه مقداری باید به این گزارش با احتیاط نگاه کرد و آژانس اسوسییتد پرس هم AP هم
صرفاً این خبر رو بازنشر کرده با یه مقداری تحلیل محدود. من احساس میکنم که باید مقدار احتیاط بکنیم نسبت به این خبر. ببینید اصولاً موشک‌های بالستیک، خیلی از موشک‌های بالستیک در قسمتی از مرحله پروازشون در مراحل اولیه باز ورود به جو وارد سرعت‌های هایپرسونیک میشن، یعنی سرعت هایپرسونیک ابرفراسود بیش از 5 برابر سرعت صوت هستش و چیز خیلی خاصی نیست. نمیشه اسمشون رو موشک‌های ابرفراسود یا هایپرسونیک گذاشت، چون در مفهوم نظامی موشک‌های هایپرسونیک موشک‌هایی هستند که میتونن به سرعت‌های هایپرسونیک برسن و در عین حال مانورهایی برای مدت قابل توجه انجام بدن تا در مقابل پدافند بتونن مسئولیت پیدا بکنن و به هدفشون برسن. موشک‌هایی که مسیر بالستیک طی می‌کنن و در نتیجه مسیر قابل پیش‌بینی دارن و به خاطر حالا داشتن برخی سوتور کنترل مثل چندین مدلی از موشک‌های بالستیک حوثی‌ها که 3-4 موشک بالستیک دارن که از امکان حمله به کشتی‌ها برخوردار هستن، به خاطر دماغی که دارن و اون دوربین الکترواپتیکی که دماغشون دارن میتونن هدف‌های متحرک رو ردگیری بکنن. ولی برخی از این موشک‌ها توانایی هایپرسونیک ندارن و حتی به سرعت هایپرسونیک هم نمیرسن، چون اصولاً این خانواده فاتح 110 در مرحله ترمینالش، مرحله تقریبا رسیدن به هدف، سرعتی برابر با حدود 4 ماخ داره، یعنی زیر سرعت هایپرسونیکه. من فکر می‌کنم اشاره اون منبع خاص این خبرگزاری ریا نوستی به تصاویری هستش که در رژه سپتامبر 2023 حوثی‌ها در صنعا منتشر شده در مورد موشک حاتم که موشک که ظاهر کاملا شبیه موشک خیبرشکن ایرانی داره، ولی با جزئیات دقیق‌تر وقتی که به این موشک نگاه بکنیم می‌بینیم که موشک واقعی نیست، یک ماکت موشک است. این موشک میتونه در مراحل ورودی به جو سرعت هایپرسونیک داشته باشه، سر جنگیش جدا میشه. و یا اشاره به موشک تنکیل هست که یک موشکی هستش که باز هم در همین رژه به نمایش گذاشته شد، مشابه موشک رعد 500 ایران هست. این موشک واقعا میتونه سرعت هایپرسونیک داشته باشه در مراحل باز ورود به جو، ولی باز هم این موشکی که حوثی‌ها به نمایش گذاشتن یک ماکت موشک بود، موشک واقعی نبود. بنابراین من همونطور که دولت آمریکا، سخنگوی دولت آمریکا به این خبر با دیده شک و تردید نگاه کرده، منم باید این نکته رو عرض بکنم که به نظر من هنوز حوثی‌ها به توانایی هایپرسونیک نرسیدن و اگر هم در نهایت به چنین موشکی دسترسی پیدا بکنن که بخشی از مسیر ورود به جو به سرعت هایپرسونیک برسه سر جنگی موشک، باز هم نمیشه بهش موشک هایپرسونیک گفت و باز هم میتونن سیستم‌های پدافند موشکی ناوگان موجود آمریکا در منطقه اونا رو به راحتی ردگیری بکنن و نابود کنن. ولی خب به طور کل داشتن موشک‌های بالستیک ضد کشتی و استفاده مرتب مکرر از اونها بالاخره ممکنه شرایطی رو به وجود بیاره که تهدید جدی علیه یکی از ناوهای آمریکایی به وجود بیاد، یه ناو آمریکایی مورد صدمه ببینه و در نتیجه در این صورت میتونه سطح تنش بسیار بالاتر بره از اون چیزی که الان هست. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. با گذشت حدود 2 هفته از انتخابات 11 اسفند، شک و تردیدها نسبت به تخلفات و عدم شفافیت انتخابات حتی میان نمایندگان فعلی و پیشین مجلس بالا گرفته. برخی از نمایندگان با انتقاد از شورای نگهبان که به گفته اونها نظارت بر شفافیت انتخابات رو به عهده داره، گفتند که در برخی از حوزه‌های انتخاباتی سفره‌های رنگین و پول‌های کثیف سرنوشت انتخابات رو رقم زدن. همینطور برخی از نمایندگان از جمله مفید کیایی نژاد، نماینده پیشین غرب البرز، با تاکید بر مخدوش بودن انتخابات گفته در برخی حوزه‌ها آرایی با کد ملی مردم بدون اطلاع اونها به صندوق‌ها ریخته شده. بنده اول بودم، ولی به خاطر تقلبی که در انتخابات صورت گرفت، انتخابات مخدوشه. ما قضایا رو پیگیری میکنیم، وقتی که میان رأی میخرن، وقتی میان خود ملی افراد بدون که خودشون توجه داشته باشن برمیدارن، رأی میریزن، به دهداری ها میسپرن، ویلاهایی که وجود داره خودشون نیستن، تهران هستن، خود ملی اینا رو گرفتن براشون رأی ریختن.
در از اون زرماکاران اطلاع پیدا کردن بدون اینکه کسی حضور داشته باشه، فقط لیست اینا رو گرفتن و رأی تو صندوق ریختن. اون برای چه اتفاقی افتاد؟ انتخابات رو کاملا مفتوش ببینیم و محکم پشت قضیه رو گرفتن تا ایشونو به نتیجه برسونن. جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی به ما پیوسته. جالب هست دیگه آقای رجبی اینطور نیست با این همه فیلتر و حذف و محدودیت و نظارت و دشواری هایی که برای شرکت در انتخابات وجود داشته، باز هم حتی همین هایی هم که از این فیلترها رد شدن مدعی هستن که در همین انتخابات هم تقلب شده. آقای فردادی جمله هست میگه که دموکراسی یعنی مسیرهای معین برای رسیدن به نتایج و اهداف نامعین. اما تو جمهوری اسلامی برعکسه، مسیرهای نامعین یعنی هر کاری برای رسیدن به نتایج معین. چیزی که الان داریم میبینیم موضوع همون بحثی که دیشب گفت، سیستم فاسد، یعنی فساد سیستماتیک در همه چیز تبدیل شده به یک سیستم فاسد. موضوعش همینه که دموکراسی یعنی اون نهادهای دموکراسی ظواهرش پشتیبانی چیزی رو نداره که حمایتش بکنه. وقتی شما کمیساریای عالی انتخابات نداری که مستقل باشه، نظارت بکنه و اصلا موضوع اینه که مشروعیت رو از مردم نمیگیره، از حاکمیت میگیره و منابع قدرت احزاب وجود ندارن که نظارت بکنن. یک سری گروه ها یه درون سازمانی هن. حالا اگر بخوایم مثلا بگیم خانواده های مافیایی هستن که اینجا برای کسب قدرت های بیشتر با همدیگه رقابت میکنن. اما نکته‌ای که گفتید خب مهمه. سوال خیلی ها پیش میاد، خب حکومت که در انتها افراد مورد حمایت خودش رو مسئول میکنه، اونها هرچی که بخوان به نتیجه میرسونن، پس برای چی این جنگ هایی که بین هم هست چیه؟ موضوع اینه که صندلی مجلس، قیمت صندلی پولی مجلس از قیمت شاید یک وزیر در جمهوری اسلامی بالاتره. ببینید تو مسائل کلان، تو اون چیزهایی که خامنه‌ای مشخص می‌کنه، اونا که کاری نیستن، از بالا دستور میشه انجام میشن. اما خود اون افراد، اون گروه‌های مافیایی داخل قدرت، این نمایندگان براشون مهمه به دلیل اینکه اونها براشون پولساز، قدرت سازه. یعنی یک نماینده‌ای که از فلان گروه سیاسی داخل جریان مثلا قدرت، درسته که روابط اونها قدرتشون ربط داره به رابطه اونها با خامنه‌ای، اما هرچی که اون موقع در مجلس افراد بیشتری دارن، بیشتر میتونن دخالت بکنن در انتصاب‌ها، بیشتر میتونن دخالت بکنن توی مسائل مختلف، بیشتر رانت به دست میارن، بیشتر قراردادها رو به دست میارن. اما مسیری که جمهوری اسلامی داره طی میکنه، حالا اصلا فارغ از اینی که ما داریم نگاه میکنیم که خب عدم شفافیت وجود داره تو همه قسمت‌هاش، اما موضوع اینه که خود حاکمیت مدلی که داره انتخابات رو برگزار میکنه، اصلا از انتخابات ریاست جمهوری رئیسی ببینید که اون دستگاه چینی رو آوردن که هیچ گروه مثلا مستقلی اونها رو چیز نمی‌کنه، یا به این کد ملی رسیدن که این کد که اصلا مهر نمیزنن به دلیل اینی که اون موقع اونها که خب بالاخره شروع مردم، یعنی مردم اگر واقعا در انتخابات در حد زیادی شرکت بکنن و نامزدهای معینی باشین، برای حاکمیت خطره. اما این کد ملی رو به نظرم این ساختار رو درست کرده که اون لحظه آخر اون مافیاهای قدرتی با هم دیگه هرچی که زورش بیشتر باشه اون انجام میشه. دلیلش همینه که مجری انتخابات در جمهوری اسلامی خودش یک حزب یعنی خودش یک وابستگی داره، خودش یک نمایندگان داره. من حیث المجموع چیزی که مشخصه اینه که اونها باید به هر طریق ممکن، یعنی وسیله رو براشون مشخص کنه که به هدفشون برسه. ممنونم. جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی. روزنامه شرق در گزارشی با عنوان معمای حذف درباره کنار گذاشته شدن داور زن از اتاق VAR در بازی بین استقلال و پرسپولیس از فشار رسانه‌های نزدیک به نهادهای امنیتی در این زمینه خبر داده. بنا به این گزارش ابتدا مهدی تاج رئیس فدراسیون فوتبال وعده حضور 2 داور زن ایرانی دارای لایسنس در اتاق VAR این بازی حساس رو به رسانه‌ها داده بود، اما مهناز زکایی به دلیل انتشار تصاویری از هواداریش از پرسپولیس در استادیوم آزادی و شایعه طرفداری از سوی
کمیته داوران حذف شد. مهسا قربانی هم که حضورش قطعی به نظر می‌رسید با فشار رسانه‌های امنیتی چون خبرگزاری فارس در لحظات آخر با یک داور مرد جایگزین شد. همکارم ونوس مرادی از ویرجینیا با ماست. ونوس، حالا در مورد اینکه یکی از داوران شایبه طرفداری وجود داشته باشه میشه فهمید تا اندازه‌ای، ولی اون داور دوم رو برای چی حذف کردن؟ من در واقع بگم که حالا اونقدر اون شایعه است، در واقع اصلا اینقدر حقیقت نداره، برای اینکه تو این زمان بیشتر مهم این بود که زنها حضور داشته باشن و اصلا اساسا که تو طرفدار استقلال یا طرفدار پرسپولیس اینقدر معنی نداره. بنابراین اون خودش یک حذف به نظر من خیلی منطقی بود. ولی در مورد مهسا قربانی بذارید اینجوری من بگم که اصلا حضور زنها در این اگر حضور داشتن در واقع در اتاق VAR برای من بیشتر تعجب آور تا نبودنش، به این معنی که این یه بازی تکراریه در جمهوری اسلامی. البته حقا اسلام هم بازی تکراری نیست، خیلی حیاتی تر از این حرفاست. یعنی به نوعی پاشنه آشیل جمهوری اسلامی حضور زنها در جامعه است، بنابراین هر کاری میکنه تا از منافع خودش محافظت کنه. اگه با این پیش‌فرض که زنها و مردها نسبت 50-50 دارن در جامعه، جمهوری اسلامی کاملا 50% جامعه رو حذف می‌کنه و سخت می‌کنه که زنها هستن و 50% دیگر جامعه در واقع یک آزادی نسبی میده و راحت‌تر کنترل کردنشون. بنابراین خب این تکرار مکررات. اما مثلا یه جور دیگه اصلا این صحبتمون رو پیش ببرید. به نظر تو چقدر مردم اصلا میدونستن که مهسا قربانی از 2017 بعد داور بین‌المللی بود، یعنی اولین داور زن بین‌المللی ایران بود. یا اصلا چقدر فدراسیون فوتبال اومده اینو رسانه‌ای کرده که این خانم مهسا قربانی یه بازی بسیار مهم که نسبتاً میتونم بگم یه بازی سیاسی هم بوده بین زنان کره شمالی و کره جنوبی سود زده، یا در نیمه نهایی جوانان آسیا وجود داشته، در جام ملت‌های آسیا وجود داشته. چقدر اینها رسانه‌ای شده. میخوام بگم که جمهوری اسلامی یک سیاست دوگانه داره نسبت به زنها در جامعه به شکل کلی. از یک طرف خودش میدونه کاملا که عملکردش نقض آشکار حقوق زنهاست و برای این فشار بسیار زیاد بین‌المللی روش هستش و برای اینکه این فشار بین‌المللی رو کم کنه اجازه میده با ملاحظات فراوان که زنها برن و در مثلا در میادین بین‌المللی شرکت کنن. همین خانم مهسا قربانی و خیلی از ورزشکارهای زن دیگه با این ملاحظات میان و مسابقات حضور دارن و این بخشش برای اینکه تبلیغ کنه که زن مسلمان ایرانی میتونه مانعی نداشته باشه حضورش در جامعه بین‌المللی و در ورزش. اما همین مهسا قربانی وقتی که میخواد بیاد در داخل ایران و در اتاق VAR جایی که حتی در انظار هم دیده نمیشه قضاوت بکنه بهش اجازه داده نمیشه. چرا؟ به خاطر اینکه این کاملا خلاف ایدئولوژی جمهوری اسلامی. به خاطر اینکه زن ایرانی باید یا در چارچوب خواسته‌های جمهوری اسلامی فعالیت کنه، در ورزش، در هنر، در مشاغل و اصناف مختلف. این اصلا نباید وجود داشته باشه. برای حذفشون کنید. یک بخش دیگه هم هست که جمهوری اسلامی با خودش فکر می‌کنه خب اوکی اگه همین زنها ببینن که میتونن بیان مثلا داور فوتبال بشن و میتونن اصلا دوشادوش مردها همون کاری که مردها دارن در واقع توی ایران انجام دادن اون کارا رو انجام دادن، حالا دیگه کنترل کردنشون سخته. به این معنی که کنترل کردن تعداد آدم‌های اندکی که اتفاقاً بدون ساپورت دولت هم در واقع به این جاهای رسیدن برای جمهوری اسلامی خیلی راحت‌تره تا یک عده زیادی از زن. ممنونم از تو. همکارم ونوس مرادی از ویرجینیا با ما. ماه پیش 77مین جوایز بفتا، مهمترین جوایز سینمایی بریتانیا در لندن برگزار شد. جوایز بفتا گذشته از سینماگران حرفه‌ای برای فیلمسازان جوان و تازه‌کار هم اهمیت زیادی داره. همکارم امید حبیبی نیا با 3 نفر از این سینماگران جوان برنده جایزه بهترین فیلم کوتاه و بهترین فیلم انیمیشن کوتاه گفتگو کرده. عروس دریایی و شاه میگو یک فیلم کمدی سیاه رئالیسم جادویی درباره 2 نفر توی یک خانه مراقبت از سالمندانه. یکی با سرطان دست و پنجه نرم میکنه، اون یکی با آلزایمر. هر دو هم در تلاشن تا با پایان زندگی خودشون کنار بیان. اما اونا یک کشف جادویی انجام میدن که به نوعی حس جوونیشون رو دوباره تقویت میکنه. اونا فقط 2 انسانی هستن که سعی میکنن از آخرین روزهای زندگیشون لذت ببرن. این فیلم فارغ التحصیلی من از دانشکده ملی تلویزیون و سینما بود و برام یه حس شخصی داشت، چون پدرم و عمم رو به دلیل سرطان از دست دادم و به همین دلیل بود که میخواستم فیلمی در همین زمینه بسازم. میخواستم فیلمی بسازم که حقیقت تجربه‌های انسانی ما رو صادقانه بازتاب بده، اما همزمان پر از شادی و خنده و عشق و جادو و گریز و امید و همه این چیزهایی باشه که ما اغلب اونها رو با قطعیت نمیبینیم. برای همین هم موقعی
دریافتن جایزه برای این فیلم اونقدر احساساتی بودم که تمام مدتی که به سمت صحنه میرفتم جلوی اشکام رو میگرفتم. من چون ریشه مصری دارم خبرهای تظاهرات در ایران رو بیشتر دنبال میکنم و برای زنان مبارز ایرانی احترام زیادی قائلم. به نظرم به خاطر شجاعت چنین زنانی ما به سوی دنیای بهتری پیش میریم. این یک فیلم درباره جایی است که من در اون بزرگ شدم. الهام گرفته از یک شهر ساحلی محل تولد و کودکیم. اونجا یه روز به نام روز خرچنگ وجود داره. پسرها اولین خرچنگ خودشون رو شکار میکنن و تبدیل به یک مرد میشن. بنابراین به نوعی شبیه داستانی در مورد مناسک مربوط به مردانگیه. منم مثل یاسمین وقتی از پله ها بالا میرفتم اشک تو چشام حلقه زده بود. همه داشتن به هم نگاه میکردن. خیلی سوره به خودم گفتم باید یادم باشه نفس بکشم و متن سخنرانی رو با چشمان گریونم بخونم. فکر کنم تا آخر عمرم اون لحظه رو به یاد داشته باشم. ما همیشه از بافتا و صنعت سینما انتظار داریم که نقش بیشتری به زنان بدن و تلاشمون رو هم میکنیم که نقش بیشتری داشته باشیم. همینطور جایی برای کسانی باز کنه که حرف تازه‌ای دارن و ممکنه تغییری توی جهان ایجاد کنه. زنان زیادی قبل از ما این کار رو شروع کردن که ما میتونیم این مبارزه رو از اونا یاد بگیریم و یه جوری مدیون اونا هستیم که شغل‌های متفاوتی از مدیریت تا فیلمبرداری دارن. پارلمان اتحادیه اروپا با صدور قطعنامه اعلام کرده از درخواست جامعه مدنی افغانستان برای پاسخگو کردن طالبان در برابر جنایاتشون از طریق تحقیقات دادگاه کیفری بین‌المللی حمایت میکنه. در خبرنامه پارلمان این اتحادیه آمده که سیاست‌های طالبان به آپارتاید جنسیتی و خشونت مبتنی بر جنسیت می‌انجامه. قطعنامه پارلمان اروپا با اکثریت قاطع 513 رأی موافق در برابر 24 رأی ممتنع و 9 رأی مخالف تصویب شد. در همین حال یک سناتور جمهوری‌خواه هم لایحه‌ای برای توقف کمک‌های مالی آمریکا به افغانستان به کنگره ارائه کرده. مارکو روبیو در توضیحات این لایحه گفته تا حصول اطمینان از اینکه کمک‌های بشردوستانه آمریکا به دست طالبان نمیفته باید این کمک‌ها متوقف بشه. همکارم خادم کریمی اینجا در استودیو با ماست. با این قطعنامه اتحادیه اروپا شروع بکنیم. پارلمان اروپا چه چیزهایی در این قطعنامه آمده و چقدر میتونه تاثیرگذار باشه؟ در قطعنامه اشاره شده به موارد متعددی نقض حقوق بشر و حقوق زنان در افغانستان توسط طالبان و ای که طالبان دختران افغانستان را با تفکیک قومیت، یعنی دختران هزاره و دختران تاجیک را به بهانه حجاب بازداشت میکنن، دستگیر میکنن، هرچند که فعالان اجتماعی در افغانستان و کنشگران معتقدند که ما نباید از کلمه بازداشت استفاده کنیم، به خاطر که طالبان حتی مشروعیت این که بتونه عملی به نام بازداشت انجام بدن نداره. به هر حال اما سه نکته بسیار مهم است در این قطعنامه که میتونه شاید حتی فصل نوی در مبارزات زنان افغانستان باشه. یک، تأکید شده که باید رفع تمامی محدودیت‌ها علیه زنان و دختران در افغانستان شرطی اساسی تعامل جهان با طالبان باشد. دوم، تأکید شده که اتحادیه اروپا و کشورهای عضوش باید از یک پلتفرم بین‌المللی حمایت کنه تا جنایات طالبان مستندسازی شود، شواهد و مدارک جمع‌آوری شود و حفظ شود و در راستای به کیفر رساندن عواملش از این شواهد استفاده شود، که به نظر من نکته بسیار مهمیه، به خاطری که تا کنون جهان صرفاً سعی میکردن که با محکومیت یا به هر حال رویه‌های مثل این نظاره‌گری اعمال طالبان باشه و اتحادیه اروپا مشخصاً پیشنهاد میکنه یک مسیر حقوقی را. و نکته مهمتر از اویی که طالبان اتحادیه اروپا هشدار داده، نوعی هشدار جدی است به طالبان که ما میفهمیم که همین لحظه وضعیت در افغانستان به گونه‌ای است که کاملا و عیناً مصداق آپارتاید جنسیتی است. شاید پیامش این است که اگر کنار نیایین، اگر محدودیت ها را بر ندارین و در واقع اگر اصلاح نشوین، میتونه مسیر به سمت بره که بحث ها و گفتگوها بر سر این شروع شود که در افغانستان یک حاکمیتی مبتنی بر آپارتاید جنسیتی حاکمه. برگردیم به اینجا در آمریکا، همونطور که اشاره کردیم سناتور مارکو روبیو حرف از این میزنه که
نگرانی‌های جدی وجود داره که کمک‌های حقوق بشری که به افغانستان میره، کمک‌های بشردوستانه که به افغانستان میره به دست طالبان میفته. چقدر واقعا این نگرانی جدی است؟ چقدر الان کمک‌هایی که از جامعه جهانی، از آمریکا، از جای دیگه میره واقعا از طریق طالبان هستش که داره نشر پیدا میکنه؟ قصه در افغانستان یک گونه است که کمک‌های بشردوستانه که به افغانستان سرازیر میشه که بخش عمده‌اش توسط ایالات متحده سرازیر میشه. یک بخش از به صورت مستقیم، یک بخش کوچکش طالبان میتونن از استفاده کنن، راههای میسازن که به غیر مستقیما نقد تحویل بگیرن، اما بخش زیادش به صورت غیر مستقیم به نفع تحکیم حاکمیت خود استفاده میکنن. مثلا هزاران نفر را به عنوان آموزگاران محلی، آموزگاران دینی یا آموزگاران در معارف رسمی افغانستان از افراد خود یا افراد وابسته به خود استخدام میکنن، بعد فهرست میدن به سازمان ملل که شما مثلا به اینا کمک کنین از وجه کمک به حوزه معارف در افغانستان، یا مثلا در تهیه فهرست نیازمندان اینا عملا دخالت دارند و در موارد از این قبیل اینا میتونن که بخش از کمک ها را از غیر مستقیم به نفع خود در واقع مصادره کنند. اما در خصوص این که آیا احتمال این که کمک های امریکا با توجه به این لایحه پیشنهادی که سناتور ارائه کرده به کنگره احتمالی که قطع شود یا نه، به نظر من این احتمال بسیار ضعیف است، به خاطر که در خصوص افغانستان کلیت جامعه سیاسی آمریکا فارغ از اینکه جمهوری خواه هستند یا دموکرات چندان اختلاف نظر جدی ندارند و هر زنگاهی که مسئله افغانستان هم مطرح میشه به نظر من در سطح یک سری طعنه‌های در کانتکست رقابت میان دو حزب است، به خاطر که افغانستان به صورت کلی از کانتکست سیاست آمریکا خارج شده و در حد تام وست و یک سری مراودات بسیار کوچک در حد کاردار در قطر مراوده و نظارت بر افغانستان ادامه داره. بنابراین به نظر نمیرسه که کدام هشدار جدی باشه. اما در خصوص ای که کمک شود یا نشود، به خاطر که یک بحث دیگه ای است که کمک های بشردوستانه ای که میره به افغانستان به تحکیم حاکمیت طالبان کمک میکنه. در واقع فضا در افغانستان بین مردم و سیاستمداران اگر بخوایم واضح‌تر گپ بزنیم این گونه است که برخی از سیاستمداران معتقد هستند که حالا ممکن است نگویند اما در عمل دیدگاه سیاسیشان ای است که قطع کمک ها باعث میشه که مردم افغانستان به سطوح بیاید، به خاطر که مسئولی حالا مثلا تامین امنیت یا تامین رفاه و بهبود اقتصاد طالبان است، به خاطر که آمدن ادعا میکنن که ما حکومت می‌کنیم. وقتی اینا این کارو نکنن در غیبت کمک های بشردوستانه باعث میشه که مردم به هر حال به سطوح بیاین و نوعی از مخالفت های مسلحانه و غیر مسلحانه علیه طالبان شکل بگیره. بخشی از مخالفین طالبان دوست دارن این اتفاق بیفته، اما در میان مردم چندان اقبال نداره این دیدگاه، به خاطر که اگر سیاستمداران میگن که ما برای این که بخوایم یک شر بزرگی به نام طالب را از بین ببریم باید شرهای کوچکی مثل گرسنگی و فقر را تحمل کنیم، اما مردم معتقد هستند که خب ما یک دوره 20 ساله با شما سیاستمداران کار کردیم، مردم افغانستان در راستای نقشه های سیاسی این رهبرای سیاسی کشته دادن، زخمی دادن و افغانستان آسیب‌های جدی و استراتژیک کلان دیده، اما در 20 سال گذشته به اثبات رسید که نتیجه این تعامل مردم با سیاستمداران افغانستان برجسته‌ترین نتیجهش اینه که هر کدام از اینا الان میلیونر هستند و بیزنس‌های بسیار کلانی فرامرزی در داخل افغانستان و در خارج از افغانستان دارن. بنابراین مردم معتقد هستند که ما به اصطلاح شکمی فرزند خود را قربانی پلان‌های سیاسی شما نمی‌کنیم که در نهایت هم به نفع ما منجر نمیشه. ممنونم از تو خاتمه کریمی، همکارم اینجا در استودیو. با پیشنهاد قانون جدیدی از سوی دولت محافظه‌کار ریشی سوناک، مالکیت، نفوذ یا کنترل کشورهای خارجی بر هر گونه روزنامه و مجله خبری در بریتانیا ممنوع میشه. این خبر بعد از اون اعلام شده که انتقادها از تصاحب دو نشریه قدیمی هفته‌نامه اسپکتیتر و روزنامه دیلی تلگراف، هر دو چاپ لندن، از سوی یک شرکت سرمایه‌گذاری اماراتی به نام ردبرد IMI بالا گرفته. همزمان دولت سوناک میگه این قانون جدید حمایت‌های بیشتری رو برای مطبوعات آزاد فراهم میکنه. حزب کارگر هم از این قانون پیشنهادی دولت حمایت کرده. شهران تبری، روزنامه‌نگار از لندن با ماست. خانم تبری، هم از منظر بازار آزاد و رقابت بین‌المللی که به نظر میاد یک دولت محافظه‌کار باید مدافع اون باشه و هم از نظر آزادی بیان، چقدر به نظرتون جنجالی میتونه باشه چنین اقدامی؟
خب شما یک جنبه دیگه حزب محافظه‌کار رو در نظر نگرفتید و اون جنبه ملی بودنش هستش. اونها خیلی مفتخر هستند به میراث ملیشون. مجله اسپکتیتور تنها مجله‌ای در دنیاست که الان 200 سال 2 قرن این مجله منتشر شده و هیچ وقت متوقف نشده. دیلی تلگراف 165 ساله که در میادش. و اصلا حالا از این موضوع که بگذاریم، کدوم کشوری حاضر هستش که رسانش رو بده دست یک کشور دیگه ای روش تاثیر بذاره؟ به هر حال حالا این سرمایه گذارا میگن که ما در ادیتوریال تاثیر نمیگذاریم، ما این فقط سرمایه گذاریه، این فقط یه تجارته، ولی اینطور نیست، به تبع تاثیر خواهد گذاشت و این مردم انگلیس رو عصبانی کرده. خب خانم طبری، خود بریتانیا بزرگترین بنگاه خبررسانی دنیا رو داره، در سراسر دنیا سرویس‌های مختلفی داره، BBC چطور اون اشکال نداره امواج رادیویی به جای دیگر دنیا بره ولی کشور دیگر نتونن؟ اون نرفته رسانه یک کشور دیگه رو بخره، اون رسانه خودش رو در کشورهای دیگه ترویج میکنه، خبرنگار داره در اونجاها. در کشورهایی هم که در دنیای تنیده ارتباطی امروز که واقعا امواج رادیویی و سیگنال های اینترنتی به همه جا میرن، چقدر حضور فیزیکی واقعا مهمه؟ یعنی مثلا اون روزنامه رو فرض بکنید در امارات چاپ بکنن و پست بکنن، بریتانیا اوکی هست ولی بسیار مهمه. دولت مردم بریتانیا این رو قبول نمی‌کنن، احزابش این رو قبول نمی‌کنن. هیچ کشور دیگه‌ای حاضر نمیشه که یک کشور دیگه بیاد سرمایه گذاری کنه. فرق میکنه با اینکه شما خبرنگار دارید، بله، رادیو از جای دیگه، تلویزیون از جای دیگه پخش میکنید به اونجا، اون مسئله نیست. شما نخریدید یک رسانه یک کشور دیگری رو و این برای من اصلا وقتی شنیدم خیلی تعجب کردم که چطور مردم صداشون در نمیاد، ولی خب معلوم شد که این نذاشتن این کار بشه. اتفاقا کسانی شکایت کردن که خودشون همونطور که گفتین بسیار لیبرال هستن، طرفدار تجارت آزاد هستن، ولی رسانه یک مملکت که صدای مردم یک مملکت تجارت نمیتونه باشه. این باید در اختیار دولت مردم اونجا باشه و تابع قوانین و عرف و سنت اون مردم باشه. این مثل این میمونه که بیان BBC رو بخرن. حالا BBC سرویس دولتی هست ولی خب مثلا آقای روپرت مرداک که شهروند استرالیا آمریکایی هست در همون بریتانیا کلی رسانه و نشریه داره، یا مثلا آرتی روسیه آقای مرداک وقتی اینها رو این نشریات رو خریدش و برپا کرد در همین کشور بود، بعداً رفت به جای دیگه، درسته استرالیایی بود ولی اومد بود به اینجا و در این کشور بود. مضافاً به این که امارات متحده عربی سرمایه‌گذاری‌های زیادی در بریتانیا داره. فوتبال منچستر سیتی رو که یکی از میدونین شاخصای بریتانیا هستش خریده. اون اشکالی نداره برای اینکه اون ربطی به همه مردم نداره، ربطی به ساختار سیاسی این مملکت نداره. این رسانه ها غرور ملی یه مملکت هستند. اصلا مسئله غرور هم به کنار بگذاریم، صدای یه ملتی هستند. دادن اون به دست کسی دیگه ای کار درستی نبوده. حالا این فاندی که میگید ردبرد پولم داده اتفاقا به دیلی تلگراف، ولی باید پولشو پس بدن. حالا کسای دیگه اومدن، اتفاقا یکی از کسایی هم که اومده سرمایه گذاری کنه همون آقای مرداکه، ولی اونها میدونید خب ببینید استرالیا پادشاهش چارلز سومه، خیلی فرق میکنه. استرالیا و کانادا با اتحادیه یا کشور دیگه ای که ربطی از نظر تاریخی به بریتانیا نداره خیلی فرق میکنه. آقای مردوک تعهدش و الجنسش چی میشه به اصطلاح اون وابستگیش به پادشاه این مملکت هستش، بنابراین اون شبهه رو ایجاد نمیکنه که این خارجیه. متوجه هستید؟ الان یه کانادایی هم بیاد سرمایه گذاری بکنه، برای اینکه کانادا عضو کامنولث هستش، عضو کشورهای مشترک المنافع و پادشاهش چارلز هستش. حالا اونا که نیومدن، ولی به هر حال مسئله این هستش که این رسانه یک کشوری از آن مردم اون کشور هستش، صدای مردم اون کشوره. اگر بخواد کشور دیگه ای در اون دخالت داشته باشه و بیاد و به صورت سرمایه اون رو داشته باشه، این برای مردم بسیار دشواره. و یک نکته دیگه هم شاید تأثیر کوچکی داشته باشه، این هست که الان با بالا گرفتن جنگ اسرائیل و فلسطین مسئله
دخالت اعراب در اینجا خیلی مسئله بزرگی شده. همین امروز باز یک وزیر دیگری در مورد تشدید افراطگری صحبت کردن، میخوان قانونی بگذارن که افراطگری یعنی افراطی بودن یعنی چی، برای اینکه جلوی این تقابل نیروها رو بگیرن، چون وقتی اون تشدید میشه از اون طرف اونهای دیگه هم افراطی‌گرایی‌های دیگه هم تشدید میشه و این برای ثبات و به اصطلاح اون پایه‌های این مملکت رو میتونه متزلزل بکنه و براش خوب نیست و خیلی به خوبی و درست هر دو حزب هم نیستن، حزب لیبرال دموکرات هم همینطور، احزاب دیگه هم همه حمایت کردن از این تصمیم. ممنونم از شما. شهران تبری، روزنامه‌نگار از لندن. سومین موشک استارشیپ شرکت اسپیس ایکس با موفقیت پرتاب شد. استارشیپ که ازش به عنوان بزرگترین و قدرتمندترین موشک تاریخی یاد میشه، از تگزاس در نزدیکی مرز مکزیک پرواز و بر فراز خلیج مکزیک حرکت کرد. اگر مأموریت استارشیپ که قرار بخش از کره زمین رو طی می‌کنه کامل انجام بشه، ایلان ماسک یک قدم کوچک به هدف نهاییش برای بردن انسان به مریخ نزدیک‌تر میشه. برنامه رو با دیدن تصاویری از این پرتاب به پایان میبریم.